سیاوش جلالی متولد 15 مهر 1364 در تهران خواننده است. اون فارغ التحصیل لیسانس رشته شیمی و فوق لیسانس مهندسی فرآیند در فرانسه است. با اینکه در نوجوانی از دشمنان رپ بود اما حالا خواننده این سبکه. اون تنها فرزند خانواده است. پدرش خلبان هواپیمای مسافربری بود که در سال 1392 درگذشت. در سال 1380 وقتی دانش آموز مقطع پیش دانشگاهی بود به همراه پدر و مادرش برای زندگی به کشور فرانسه مهاجرت کردند. اون گفته در نوجوانی یکی از دشمنان رپ بودم. وقتی در مهمانی دوستان با پیانو آهنگ‌های امینم رو می‌نواختن، من به بالکن می‌رفتم تا این چیزها رو نشنوم. یک سال اول در پاریس برام خیلی سخت گذشت تا اینکه با علیرضا جی‌جی آشنا شدم و اون منو به زور برای تماشای فیلم مایلیت برد که شخصیت اول اون رو امینم بازی می‌کرد و بعد از اون فیلم تونستم به موسیقی رپ علاقه‌مند بشم. برای تماشای ادامه این ویدیو و ویدیوهای بیشتر کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید. سیجل از سال 1384 که 20 ساله شد به همراه جی جی وارد گروه زد بازی شد و از سال 86 صداش مورد توجه قرار گرفت. اون سال 87 با همکاری ام جی آهنگی برای فیلم تیغ زن کار کرد. سیجل چند سالیه با دختری به نام نازنین ازدواج کرده و خودش در این مورد میگه از سال 1390 نازنین و من همدیگر رو میشناسیم. اون همیشه مثل نوری در لحظات تاریک و سیاه زندگی من بوده و بخش مهمی از زندگیمه. خیلی با هم بگو و بخند داریم و بسیار دوست هستیم. در مورد کار در گروه زد بازی اون میگه معمولا شروع آهنگ، انتخاب بیت و انتخاب خواننده های کروس هر بخش با منه. در ادامه واقعا بچه ها محشر به پا میکنن و علیرضا کار رو تموم میکنه. صحبت با برنامه گذارها و جذب اسپانسر رو هم معمولا من انجام میدم. فکر میکنم این چیزها به خاطر همون خلق و خوی مهندسیمه. اون در مورد اینکه چرا توی دانشگاه موسیقی نخونده میگه چون از بچگی فکر میکردم بیشتر کسایی که موسیقی میخونن پولی در نمیارن. از طرفی میدونستم که الزاماً نیازی به تحصیل در این رشته ندارم و میتونم اونو غیر آکادمیک و در کنار تحصیلم یاد بگیرم. شاید بیشتر مباحث مهندسی رو فراموش کرده باشم اما منطق و نظارت موقعیت در زندگی رو مدیون تحصیلاتم هستم. اتفاقا این چیزا تو حرفه موسیقی بسیار کمک کننده هستن. به همه هنر دوستان پیشنهاد میکنم که سراغ رشته های مهندسی برن چون تو زندگی هنریشون کمکشون میکنه. اون در مورد اینکه گروه جی لیسیج تا کجا پیش میرن میگه این ترکیب برای آلبوم ستاره بازی ساخته شد چون نمیتونستیم بگیم آلبوم علیرضا جی جی، بهزاد لیتو و سیجل. فعلا برنامه‌ای برای آینده این گروه نداریم. اون همچنین میگه بهترین همکاری ها با بچه های تیم خودمون بوده. همکاری با سپر خرسه رو هم بسیار دوست دارم چون کارهای مشترکمون خیلی عمیق میشن. در مورد اینکه کدوم آهنگ امضای سیجل هست خودش میگه سوال سختیه. به نظرم سیجل یک سبک یا یک شخصیت نداره که بتونم اونو معرفی کنم. از روز اول با آهنگ منچتم شروع کردم. یک زمانی لقب پادشاه احساس برای آهنگهای عشقی رو داشتم. بعد هم القاب دیگه ای داشتم که به خاطر خوندن بخشهای خاص آهنگها بود. بودهای مختلفی داشتم و برام سخته که یک آهنگ و سبک رو انتخاب کنم. در مورد آهنگهای گروه زد بازی از نظر سیجل آهنگهایی که اصلا با عرف جامعه هماهنگ نبودن بیشتر از همه شنیده شدن. مثلا آهنگ سیاه مثل برف یا پلنگ. اون گفته که اگه نتونه بخونه خیلی دوست داره یه کتاب بنویسه و میگه یک سوم یک کتابی رو نوشتم اما به خاطر مشغله زمان کافی برای تموم کردنش ندارم. دوست دارم سراغ کاری برم که توی اون خوب عمل میکنم، یعنی همین ایده پردازی و نوشتن و پرورش فکر، و امیدوارم روزی کتابم چاپ بشه و شما هم اونو بخونید. سیجل در مورد آهنگایی که گوش میکنه گفته وقتی حالم خوبه یا تو مهمونی هستم دوست دارم آهنگای ساسی مانکن رو گوش کنم. سبک هامون متفاوته اما قبول دارم که اون تو سبک خودش بهترینه. اون در مورد بزرگترین موفقیت زندگیش میگه خوشحالم که تونستیم یک بُعد دیگه به آهنگ ایرانی اضافه کنیم و نسل بعدمون هم سبک ما رو پیش گرفتن. میخوام بعد از ما بنویسن که ما آهنگ ایران رو عوض کردیم و این قابلیت رو به مردم دادیم که با زبان محاوره‌ای خودشون موضوعات روز رو مطرح کنن و فراتر از چارچوب‌های قدیمی برن. ماندگار بودن اسمم در فرهنگ و ذهن آدم‌ها بزرگترین آرزوی منه. از آهنگ های معروفی که سیجل توی اونها به عنوان خواننده مشارکت داشته میشه تابستون کوتاهه، ناب، تابستونه، پنج زلی و بچه محل رو نام برد.